متوجه شدیم فقط کم است فهمی ما اینجا ما ID says name test A says test A test B test C says total marks says average of marks say result say این مثل دیتابیس واری است باز شما با مختلف چیزا استفاده کنید سه ID1 سه ID1 3 4 5 6 7 8 9 سه 11 اسد علی خان نبی ولی احمد غنی ولی اینجا غلط نوشته شده اینجا غلط نوشته اینجا نوشته میکنم عایشه اینجا نوشته مریم مرسل دکتر نر اوی اینجا نوشته ایمال اکبر سیاس اکا saya مساوی سم ایرکاش saya انتر saya اوسط آفر تقسیم سی saya IF کو شروع اگر اوسط بلند بود از چند بلند بود پاس saya اگر نه او را چی کو فعل سه مثلا اکا وای کل فعل است خوبان فعل صحیح است صحیح بخواه این را انتخاب که ببینید مثلا A فقط اونجا هیچ استاد نشوه اینجا استاد شوه فقط A صحیح است علی ازی کاپی بگیه کنترول صحیح است و اینجا چی میتم B صحیح است و A از این کاپی بگی صحیح است کاپی و اینجا بیا پسپیشل بیا پسپیشل اینجا بیا چی را ترانسپوز با خاطر چی که در چی بیا در کالم بیا و نشوه فقط اینجا نمشته بیا دیجیت نمشته A صحیح است کاما A2 و کاما B فقط بس همی فرمول است A مکمل ای صحه بود یا نبود باز چی بود A2 A کالم دو روم باز چی بود B صحه بود یا نبود انتر وقتی که انتر کریه صحیح است باز همی جا بیا ایره بالا که مثلا صحیح است کدام نفر آمد صحیح است کدام نفر آمد این نفر پوری فعل است بگنش مشکل به خاطر سرچینگه اگر ما با ایره ایت انتخاب کو بازی چیزا خو یاد دارین اینجا بیا کسی که ناکام باشه او چی شو یک کلر اینجا نمشته کو چی نمشته کو تکست کجاست تکست اینجا نمشته کو FALED فعل کسی که ناکام باشه فعل اینجا بیا صحیح است اون نفر کلش ناکام است اینجا بیا FAED ناکام سرپا اینجا بیا چی کنم کنترل زد صحیح است
شما هم نمیگیم ما اینجا بود سیاس پاسس نه اگر این بتم باشه فقط سرچینگ مشکل او سرچینگ بچه دست سرچینگ نه داو ضرور نه ضرور نیست که فقط ما این چیزا اتس بی شما مختلف ایدیا باید پیدا کنید سیاس مختلف چیزا را استفاده کنید سیاس تو با چی استفاده میکنی ایرا چی تا پر استفاده کنی چی نام مریضا سید دکتران د پاره غي د پر سرچینگ د پر سید خزه بس سید